سلام، من سارا هستم. در خدمتتونم با یه آموزش جدید، آموزش طرز تهیه ذرت مکزیکی. الان که ذرت تازه دون کردیم میخوام بهتون آرد ذرت هم آموزش بدم. بهتره که ذرتتون ذرت ایرانی باشه، چون ذرت‌های مکزیکی کمی شیرینی داره. از این آرد ذرت در کتلت و پوپوها و بعضی غذاها میتونید استفاده کنید. مواد لازم: ذرت تازه یا کنسروی 400 گرم. این ذرت تازه است که طرز پختش هم بهتون میگم. 200 گرم پنیر پیتزا، 200 گرم قارچ، 2 قاشق غذاخوری سس سفید، 50 گرم کره، نمک، فلفل و آبیشن به میزان لازم. ذرتتون رو داخل آب میذارید و به مدت نیم ساعت تا 1 ساعت میپزید. در آخر پخت کمی نمک بهش اضافه میکنید، چون اگه اوایل پخت بهش اضافه کنید ذرتتون تغییر رنگ میده و کمی سفت میشه. ذرت پخته شده رو آب کشی میکنیم، کمی آب ولم روش میگیریم و میذاریم تا کاملا آبش بره. ابتدا قارچامون رو خورد میکنیم. ابتدا داخل ظرفمون کره میریزیم. یه مقدار خیلی کمی روغن میریزیم تا کره‌مون نسوزه. بعد قارچامون رو اضافه میکنیم. حرارت رو یکم زیاد میکنیم. قارچامون یکم که نرم شد به این ذرت رو اضافه میکنیم، چون نمیخوام قارچام سرخ بشه. میتونید به جای کره از روغن زیتون هم استفاده کنید. نمک، فلفل و آبیشن رو اضافه میکنیم. و سس سفیدمون رو موادمون رو کاملا هم میزنیم تا سسا به خورد مواد بره. اگه دوست داشته باشید میتونید یه قاشق هم بهش آب لیمو اضافه کنید، خوشمزه تر میشه. یه قاشق غذاخوری. در آخر بهش پنیر پیتزامون رو اضافه میکنیم. کمی صبر میکنیم تا قارچامون کامل پخته بشه و پنیرمون هم آب بشه. این است محصول نهاییمون. ذرت مکزیکی ما آماده است، میتونیم سروش کنیم. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. درست کنید و نوش جان کنید. نوش جانتون. قاشق میارم شامل کنی.
ابتدا ذرت‌هامون رو داخل خردکن می‌ریزیم و خیلی کم خورد می‌کنیم در حدی که فقط یکم خورد بشه، آب نندازه به این صورت. بعد اونا رو داخل سینی که از قبل داخلش کیسه گذاشتیم می‌ریزیم به این صورت. می‌ذاریم جلوی آفتاب تا کاملا خوش بشه. ذرت‌هامون رو 2 بار در روز جابجا کنیم کافیشه. بعد 1-2 روز ذرت‌هامون به طور کامل خوش میشه. این ذرت من 1 روز جلوی آفتاب مونده، نگاه کنید نیمه خشکه، ولی این ذرت 2 روز مونده و کاملا خوش شده. زمانی که ذرتمون به این خشکی رسید اونو دوباره آسیاب میکنیم. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. درست کنید و نوش جان کنید.